من از یک خانواده‌ای بودم که به جرئت میتونم بگم که نسل در نسل پزشک بودم. یعنی به خانواده پدری که نگاه میکنم میبینم پدرم و پدرش و عموم و تمام خانواده پدری که از اردستان که محل تولد پدرم بود، اینا همه پزشک بودن. نیری ها، علاج ها، غیره، اینا همشون پزشک بودن. پدر من در کودکی در واقع میتونم بگم به همراه برادرش و پسر عموش به تهران فرستاده شدن که درس بخونن. هر سهشون پزشک شدن. یکی شد دکتر علاج، عموی من هم شد دکتر علاج و پسر عموی پدرم هم شد دکتر علاج. خودش هم اول دکتر علاج بود، بعد نمیدونم به چه دلیل، به دلیل علاقه‌ای که به ابن سینا داشت شد سینایی. پدر من از 7 سالگی از اردستان در آمد و در واقع 80 سالش بود که یادمه رفت که اردستان رو در واقع خانواده اونایی که مونده بودن رو ببینه. شاگرد خوبی بود و در اون زمان دوران 4 ساله پزشکی رو در دارالفنون تموم کرد و برای من جالبه که مدرسه سن لویی هم میرفت که فرانسه خوب میدونست، در واقع مثل زبون مادرش بود. این طرف پدریست. طرف مادری هم باز دوباره پدر بزرگ من پزشک بود، پدر بزرگ مادری که چشم پزشک بود و در سن پترزبورگ تخصص گرفته بود و به اسم دکتر حسین کخال که اون زمان هم دوره اونقدر که من میدونم، چون خیلی قبل از تولد من ایشون فوت کرده، حکیم الملک و غیره بود، ولی ایشون 46 ساله که بود سکته کرد و فوت کرد. اما وقتی به عقب‌تر میرم میبینم از طرف مادرم باز پدر بزرگ او هم دکتر باقرخان باز پزشک بود. اینا رو گفتم به دلیل اینکه بدونید که سینما چقدر شوک در واقع خانوادگی ایجاد کرد. پدر من قبل از اون که اون سری رو که رضا شاه فرستاد به خارج، بازرگان و غیره اونها فرستاده بشن، پدرم بعد از اینکه دارالفنون تموم شد چند سالی در قصر شیرین و کرند و اونورها پزشکی کرد و ماجرای ازدواجش با مادر منم ظاهرا به این ترتیب بوده که عموی مادر من که پس از فوت پدر بزرگ خودم، یعنی پدر مادرم، سرپرست خانواده بوده، حاکم قصر شیرین بوده و ایشون پزشک مخصوص حاکم بوده که اونجا رفت آمد میکرده و غیره و دختر رو میبینه و خواستگاری میکنه و ازدواج میکنه. پدر تونسته بوده برای خودش به عنوان پزشک سرمایه‌ای تهیه بکنه که به خرج خودش رفت به فرانسه. 1305 اون رشته اصلی رو که تموم میکنه تخصص پزشکی مناطق حاره است. سال 1308 به ایران برمیگرده که اتفاقا یه ابزارهایی هم میاره که یکیش اون چیزیست که الان در موزه بوشهره و من خیلی خوشحال شدم که تونستم اینو نجات بدم. پس به عنوان پزشک آمد اینجا و اولین بار اونقدر که من میدونم در واقع مأموریتی که بهش دادن ریاست بیمارستان و قرنطینه بوشهر بود. بعد از اون 1313 تغییر مأموریت پیدا کرد و رئیس بهداری ساری شد. 47 سال در ساری بود. این یکی از نکاتی بود که در واقع تو زندگی ما خیلی تعیین کننده بود، چون مادر و به هر حال خانواده میخواستن که او بیاد تهران، ولی او میگفت تهران پزشک زیاد داره، اینا به من نیاز دارن و در ساری موند. من به این ترتیب در سال 1319 تاکید میکنم 29 دی، برای اینکه خیلی جاها 9 دی نوشته شده، 29 دی 1319 در ساری به دنیا آمدم.
خانواده من خیلی جالب بود، گفتید در نظر مالی و غیره. مسلم اینه که پدرم میتونست خیلی خیلی پولدار بشه ولی این کاره نبود. پزشکی بود و زندگیش. از شهرهای مثل بابل، قائم شهر فعلی شاهی اون زمان، آمل، غیره، از روستاها می آمدن صف می کشیدن جلوی مطبش. مطبش هم هیچ وقت چیز نداشت، تابلو بزنه و اینا نبود. 2-3 تا پزشک بودن که یکیش پدر بود که میشناختن، همه می آمدن و تا روز آخر عمرش اجاره نشین بود. نه اینکه نداشت، اصلا به فکر این ماجراها نبود. مادر بود که در واقع از سرمایه‌ای که او در می آورد تهران آمد برای 3 پسرش 3 تا خونه گرفت که در واقع پسرها بی خونه نمونن، یعنی خودش اجاره نشین بود. اما یه خاطره خیلی عجیب که برای من هست، پدر ساری تنها بود، مادر پلوی برادرام تهران بود. من از اروپا آمده رفتم پلو پدر، به این ترتیب توی خونه من بودم و پدرم. یک دستیاری هم داشت که اول خدمتکار بود و کم کم تبدیل شد به دستیار پدر، اونم دیگه زن و بچه دار شده بود، شبها میرفت خونه. یه روز صبح ساعت شاید 6:30-7 صبح دیدم در خونه ما رو محکم میزنن. من رفتم پریدم در رو باز کردم، دیدم یک زن و شوهر جوونن با یک پسر بچه و یه بچه که توی بغلشونه. گفتم چی شده؟ گفتن که ما میخوایم بریم کنار دریا، این بچه‌مون پشتش یه کورک زده کوچیکه و هی گریه‌زاری میکنه، ما رو اذیت میکنه، میخواستیم به دکتر نشون بدیم. من عصبانی شدم، گفتم شما میخواید برید کنار دریا بگردید، بچه‌تون یه کورک زده که چیز حادی هم نیست، این وقت صبح آمدید پاشنه در رو برمی‌دارید که در واقع چیز دکتر ببینه، برید ساعت 9 و 10 بیاین. وقتی که برگشتم دیدم پدرم تو ایوون ایستاده. گفت کی بود؟ گفتم که یکی بود بچهش کورک زده بود، آمده بود که شما ببینیم یه چیزی بدی که اینو مثلا گریه‌زاری نکنه. یکم منو نگاه کرد، گفتش که اون موقع مثلا حدود 40 سال بود تو اون شهر. گفت ببین من 40 سال تو این شهر پزشکی میکنم، اگه میخواستم این رفتار رو بکنم مردم به من اعتماد نمیکردن، مردم با یه امیدی میاد در این خونه. به هر حال یه همچین آدمی بود، کاری ندارم. من در ساری به دنیا آمدم. اون چی که از ساری به یاد دارم زندگی خیلی زیبایی است که به هر حال کنار دریا و چشمه و غیره و غیره. بگذاریم از اینها. اون چی که میمونه این هست که من رو گذاشتن به کودکستان رشدیه ساری. در کودکستان رشدیه ساری خیلی خوب بود، ولی اون چی که تو ذهنم مونده، گفتین دورترین خاطرات، همون موقع یادمه که بعدن که رفتم دنبال سینما فکر کردم چطور شد من اصلا سینما چجوری شد که وارد زندگیم شد. یادم هست که همون زمان از میون همه بچه‌ها منو انتخاب کردن که برم رو صحنه تو جشن آخر سال کودکستان و از این صحبت‌ها که بود. یه لباس ملوانی هم تنم کردن و یه شعر به زبان فرانسه بهم یاد دادن که معنیش این میشه که من همه شکلات‌ها رو میخورم. این هنوز توی ذهنم هست با همون قیافه که روی صحنه با لباس ملوانی. خب این کودکستان بود. البته اون سالهایی هم بود که جلوی خونمون، حالا اینا به مسائل اجتماعی، روسا ساری بودن، رژه میرفتن، غیره غیره، که من یادمه اغلب میرفتم تماشای تفنگ چوبی هم داشتم به این سربازای روس میدادم، میگفتن خراب شده درستش کنم، میفهمیدم. به هر حال کلاس اول ابتدایی رو هم در ساری رفتم. کلاس اول ابتدایی رو رفتم. 2 برادر بزرگترم مدرسه سیروس و بعدم دبیرستان رو توی ساری رفتن، که بعدش چون برادر بزرگتر که قرار بود پزشکی بخونه در واقع باید می آمد دانشگاه تهران و برادر دومی هم که باید حالا دبیرستان میرفت، منم در واقع کلاس اول رو خونده بودم، مادر ما رو آورد به تهران به این امید که پدر هم بیاد. خودش هم در واقع با عشق و غرور زیاد یه خونه ای رو وایساد 2 طبقه ساخته شد که میخواست ما طبقه بالا زندگی کنیم و پدر مطبش طبقه پایین باشه، که هرگز این اتفاق نیفتاد. بگذاریم. اون خونه پدری بود توی همین بین خیابون استاد نجات اللهی و حافظ، اون خیابونی که
نظام پزشکی هم یه وقتی توش بود و الان هم از نخست وزیری یه ساختمونی است که دو طرفشو بستن، خیابان شیرین. کاری ندارم. به این ترتیب آمدیم تهران.